الکویتا مایلو شهید سویمینگ چمپیونشیپ و مناسبت علمی یوم منشیات امروز در حسینیان سویمینگ پول در نیو هزاره تاون برگزار شده از طرف مایلو ترست. حسینیان سویمینگ پول نیو هزاره تاون بسیار یک زبردست سویمینگ پول جور کده اینا. سایز ازی سویمینگ پول تقریبا از دیگه سویمینگ پولا کلان است. آقای ولایت سلام علیکم. آقای ولایت خوب بخیر هستین؟ جان شمجوره. آقای ولایت بسیار خدمات از نه است برای سپورتس، یک سوشل ورکر هستن اینا. عالمی یوم منشیات 2023 در سلسله عالمی یوم منشیات تورنمنت یا بازی زیر سرپرستی مایلو شهید ترست شروع کردن.
مایلو شهید خدا بیامرزه جناب مایلو شهید را بنا خلاف منشیات بسیار کار کردند. حالی در ریلی کتگری والا مقابلش است مشکچه ماشاءالله چلنج خود رو نشان داده در رایی هستند. از طرف مایلو شهید ترست بسیار خوب اقدام است. باید که همیشه هر تنظیم ازمو هر اداره ازمو یک قسم ایونتار تورنمنتار شروع کنه تاکه در بین جوانا اسپورتس رجحان زیاد شونه و از منفی سرگرمی‌های اینا محفوظ شده بورن. مایلو ترست کارش می است که لعنت منشیات را از معاشره ختم کنه. بله کانده از نه بله شانه از نه بسیار کلان ذمه‌داری است و از نه زیاد کس نمی‌فهمه که لعنت چی قسم در چی طریقه در چی وجوهات شروع میشه و در چی طریقه و در چی طرز عمل لعنت ختم شده میتونه. بسیار زبردست یک تورنمنت اینا شروع کردن. زبردست. چیف گیست پاکستان پیپلز پارتی صوبایی رهنمایش انجینیر هادی عسکری را از طرف مایلو شهید ترست شیلد داده میشه. انجینیر هادی عسکری یک جوان قیادت است. در اسپورتس کافی شوقین و در تعلیم هم بسیار شوق داره. Guardarono perfettamente l'ultima stazione že kahne iglas bunare mani ka bunaram ke buruni ka sabsa tada ka mani sport karo asan da bani adam da bani se to kan bina khara se na bunu barbar karo this are the same tournament ماما ایوب هم اینجا موجود است. سینیر جیاله سینیر وفادار کارکون پاکستان پیپلز پارتی هستند. سابقه کنسلر حلقه نو حاجی آباد هم موجود است جناب سید مهدی صاحب. اینام عمر شده فروغ اسپورتس تیر شده مهدی سید برار بود.
ماحول بچا دیگر دور انسان بزمون کا فکر کړي تعریف کړي عمره د کنډیشن نامو کنه څوک نه نه انا ایسته راځي لازم اشياء تكون فري اوف كوست قدام التركيز كده بعد بچا باي ان شاء الله مو کوشش کوي مو باید د لیزو فرض مو د ځای شنو مو بچارو هم مطلب شده شنگه دل تکلیف زیاد کنه شده شده دل ماحول خدا کنه دل شنگه که حالات بسیار مطلب تیزی نسون خرابی رہی ہے ای کوشش نه کوي تسمع بالفرص بدا لیاقت برار مومن شیشته که عادی اینام بسیار شوقین اسپورتس هستند. لیاقت بایی خود چهارم اینجا ورده درو و بازی که در راییم زیراوی میزنن درو لیاقت بایی خب شاباش ای پورشن شد برای بچای ریزه جور شده در حسینیان سویمینگ پول ایش برای کلانه است